هنوز روایت های بسیاری از سال 67 ناگفته مونده. قصه شورا، دختر 8 ساله اون روزها که فرسنگ ها دورتر چشم به راه آزادی مادرش بود، یکی از این روایت هاست. قصه ای که بخشی از تاریخ ایرانه. ببینیدش؟ سلام، حسن سرچو هستم. خوش اومدید به برنامه آپارات این هفته. هر سال که میگذره تصاویر و روایت‌های جدیدی از اعدام‌های هولناک سال 67 توسط حکومت جمهوری اسلامی برملا میشه. کودکان اون روزهای خانواده قربانیان این اعدام‌های سیاسی حالا دیگه در مقام یک جستجوگر در پی چرایی اعدام مادران و پدرانشون هستن. در اون سال هزاران نفر از زندانیان سیاسی مخالف حکومت که داشتن دوران محکومیتشون رو میگذروندن، ناگهان با دستور آیت الله خمینی به شکلی مخفیانه اعدام و در گورهای دست جمعی و پنهان در شهرهای مختلف به خاک سپرده شدند. خانواده قربانیان این کشتار دست جمعی در طول دهه‌های گذشته همواره با دادخواهی در مجامع بین المللی خواستار محاکمه عاملان و آمران این کشتارها بودند. شورا مکارمی 8 ماهه بود که مادرش زندانی حکومت جمهوری اسلامی شد و 8 ساله بود که مادرش رو اعدام کردند. جرم مادر شورا این بود که طرفدار سازمان مجاهدین خلق ایران بود. 30 سال بعد از اعدام مادر، شورا مکارمی که مردم شناسی خونده و محقق مرکز علمی و تحقیقات ملی در پاریس هست، در فیلم مستندی به نام هیچ به کشف ندانسته هاش از اعدام مادر رفته. این فیلم روایتی تازه و یک شهادت تاریخی و در این حال شخصی هست از اون چه بر خانوادگی زندانیان رفت در اون سال. فیلم هیچ، یک قصه ایرانی رو در برنامه این هفته آپارات میبینیم. برای صحبت در مورد این فیلم هم از روزبه کمالی، نویسنده و منتقد سینمایی، دعوت کردیم که همراه ما باشن. ممنون از حضورتون. خیلی خوش اومدید آقای کمالی به برنامه این هفته ما. خب به اتفاق فیلم رو ببینیم، بعد درباره‌اش مفصل صحبت میکنیم. به ندرت در دوران زندگیم دست به قلم و کاغذ گرفتم، تا چه رسد به حال که شدم پیرمردی حدود 70 ساله با دستانی لرزان و چشمی خونبار و قلبی شکسته و عمری برباد رفته که حاصل شوم انقلاب است. ولی چه کنم که ندای درونیم فریاد میزند اقلن یادداشت کن که فتانه مظلوم 8 ماه حامله بود که اعدامش کردند. اقلن بنویس فاطمه مظلوم پس از 7 سال و 6 ماه زندان و تحمل وحشیانه ترین شکنجه های مدرن عاقبت اعدام شد و جسدش را هم ندادند. مسلماً بچه های فاطمه مایلند بدانند مادرشان کی بود و چرا اعدامش کردند. ای قرآن عزیز، درد دلم را به تو میگویم. دخترم فاطمه را در شیراز بازداشت کردند. مدت 7 سال و 6 ماه که مدت 3 سال آن را در سلول انفرادی گذراند. چه زجرها و شکنجه هایی که ندید. ناخونهای پایش را به ضرب شلاق درآوردند. پرده گوشش را به ضرب سیلی پاره کردند. دندانهایش را شکستند. دختر دیگرم فتانه را که 8 ماه حامله بود در بندر عباس در تاریخ 25 مهر 61 اعدام کردند.
بازماندگان اعدام های دهه 60 هنوز هستند و هر سال در سالگرد این اعدام ها سندی تازه منتشر میشه از عمق وحشتناک که آنچه بر قربانیان و خانواده هاشون گذشت. فیلم هیچ رو دیدیم، ساخته شورا مکارمی، یک ثبت تاریخی و در این حال یک ثبت تصویری زیبا، ساده، حسی و شاعرانه از موضوعی که چندان تصویری نیست. فیلم واکنش و نوع مواجهه یک خانواده رو به اعدام دو عضو دیگر خانواده به تصویر میکشید. پدر بزرگی که این دردها رو مکتوب کرده، مادر بزرگی که در سکوت و درد سکوت هست و پدری که همه اسناد رو در یک کمد گذاشته، همچنین برادری که بیعلاقه هست به کند و کاو در گذشته و دختری که پیگیر و پرسشگر. همین اونها به شکلی به نظر میاد که نگهبانان یک خاطره جمعی هستند. روزبه کمالی نویسنده و منتقد سینمایی همراه ما هست. آقای کمالی خیلی ممنون مجددا از حضورتون. شما گفتگو مفصل داشتید با فیلمساز این فیلم شورا مکارمی که گفتگو هم منتشر شده قبل از این. از نظر شما این فیلم اهمیت و ارزشش در چه هست؟ اول اینکه این فیلم یک شهادتی است برای یک دوره انکار شده. ما میدونیم که جمهوری اسلامی کشتار سازمان یافته مخالفان عقیدتی خودش رو در دهه 60 بارها و بارها انکار کرده. حتی اخیراً دیدیم که اون گورهای جمعی و بینام و نشانی رو هم که این قربانیان رو اونجا به خاک سپردند، بروش جاده و میدان ساخته، این جغرافیا رو هم تغییر داده و سعی کرده که هر گونه نشانه و علامتی رو محو کنه، این رو از صفحه تاریخ بزداید. بنابراین این فیلم یک شهادت آشکار و مقاومتی در برابر انکار حکومتیه. دیگر اینکه در تلاش هایی که برای پرداختن به این وقایع و فجایع شده، معمولا خود قربانیان در کانون توجه قرار گرفتن، اما اینجا ما میبینیم که فیلم علاوه افسون بر اون قربانیان، بر خانواده اونها، اطرافیان اونها که در رنج و تعب بسیار سختی و متحمل شدند متمرکز میشه. در اون دوره بسیار بسیار دشوار، خانواده های بسیار آسیب دیدند، اونها موندند، عزیزانشون رفتند، اما اونها یک فقدان و تنهایی و رنج بسیار عظیمی رو تجربه کردند. ببینید، اهمیت دیگرش این هستش که اینجا ما با یک روایت شخصی از واقعی تاریخی مواجهیم، یک روایت فردی از تاریخ. وقتی که این روایت‌های تاریخی از منظر فردی روایت بشن، اینها کمک میکنه که ما یک تاریخ متکثر داشته باشیم، انباشته از روایت‌های گوناگون. و وقتی که این روایت‌های فردی، این روایت‌ها به شکل فردی ساخته بشه، این رنج‌ها به شکل فردی بیان بشه، ملموس بشه، اون وقت هست که جنبه عمومی پیدا می‌کنه، یعنی جامعه بهش توجه می‌کنه. انگار ما اینجا با یک تناقضی روبرو هستیم. هر چه فردی‌تر میشه این روایت‌ها، هر چه شخصی‌تر میشه، جمعی‌تر میشه، چون انسانی‌تر میشه. فیلم ماده اولیش از یادداشت‌های دردمندانه پدر بزرگی هست که دوتا بچهش رو اعدام کرده حکومت و یکی از اون دخترها 8 ماهه حامله بوده. کاربرد این یادداشت ها که حالا بعدن هم البته اونا تبدیل به کتابی شدن و منتشر شدن به زبان فرانسه و فارسی، کاربرد این یادداشت ها در فیلم چگونه هست آقای کمالی؟ چون اگه این یادداشت ها رو بخونید، میبینید که کارمند ساده بازنشسته با نثر بسیار بسیار ساده و نزدیک به گفتار، درد دل و شرح رنجش رو مثل واگویه‌ای با خودش مکتوب کرده. این یادداشت ها که به شکل یادگاری از جانب پدر بزرگ برای نوه هاش به جا مونده بود تا آنچه را که بر اونها گذشت، بر مادرش، بر خالش و بر خانواده گذشت، با اونها در میون بذاره، سنگ بنای اصلی این فیلمه. وقتی اون یادداشت‌ها رو میخونید، جوابات بسیار زیادی با فیلم درون میابید.
جالبه که هیچ سفارش بیرونی برای نوشتن این یادداشت ها وجود نداشته. این الم شدید، این آتش درونی این مرد یک تقاضاگر درونی بوده که او رو وادار کرده به نوشتن برای رهایی از این رنج. و چون این نوشته از درون برخواسته، یک گرما، حرارت و تأثیری داره که مخاطب رو غافلگیر میکنه. خوندن این یادداشت ها و نوشتن این یادداشت که انگار هم رو به آینده داره، برای مخاطبی نوشته میشه که در آینده از راه خواهد رسید، از جمله این نوه ها، و هم برای خود مخاطب، برای خود نویسنده، انگار که برای خودش می نویسه و با خودش گفتگو میکنه، از یک چیز دیگه هم خبر میده، از یک واقعیت دیگه، و اینکه این خانواده ها این در اون دوران چه تنهایی عظیمی رو متحمل میشدن. یعنی هم با انکار و سرکوب حکومتی مواجه بودند که هر گونه نشانه های سوگواری و ناراحتی و اعتراض رو در آنها سرکوب میکرده، هم در جمع در میان مردم همدلی پیدا نمیکردند. بنابراین ناچار بودند برای آیندگان و برای دل خودشون بنویسند. و همچنین فیلم پر از اشیاء به جا مونده از اون دوران هست. تصاویر این اشیاء از کبریت گرفته، ساکه دستی، تون چادری که متعلق به زندانی بوده و 55 وصله داشته. عناصری نمادین و در این حال خیلی شاعرانه هستند و نو این اشیایی که در فیلم به کار گرفته شده، از جمله اون کمد. به نظرتون چه تأثیری داشته حضور این اشیاء در این فیلم؟ در همون آغاز فیلم هیچ میبینیم که در واقع فیلمساز از باستانشناسی نقل میکنه که چرا، که دلیل علاقه او به باستانشناسی رو نقل میکنه و میگه که، و اون باستانشناس میگه که وقتی من اشیایی که متعلق به ده ها هزار سال پیش بوده از دل خاک بیرون میکشم، از طریق اون حضور غایب افرادی رو که دیگه نیستن دوباره به زمان اکنون احضار میکنم. این یک صحنه تماتیکه که به ما یک منظری میده برای اینکه بتونیم فیلم رو از این طریق تفسیر کنیم. در واقع شورا از طریق یادگارها، اشیای یادآوری که از مادرش به جا مونده، سعی میکنه درد و رنج و خاطرات رو کنار بزنه و حضور انکار شده و غایب مادرش رو به اکنون بیاره، احضار کنه و بشناسدش. و همچنین در مورد اون کمد صحبت کنیم، کمدی که نامش هیچ هست و به هر حال به نظر میاد از یک پسزمینه تاریخی دیگری میاد، اما به یک شکلی معنا پیدا کرده در فیلم و سرآخر هم انگار که این کمد به شکلی نمادین به سمت ایران فرستاده میشه. انگار این کمد چه معنا و مفهومی توی فیلم پیدا میکنه؟ اون چیزی که من در گفتگو با کارگردان از او شنیدم این بود که او میخواست که یک ایرانی رو تصور بکنه که در او میتواند چنین کمدی که مجموعه یادگارهای یک قربانیه به کشور بازگرده و در فضای عمومی حضور داشته باشه، و از طرفی اون آرمانها، اون آمالی که که اون معترضان، اون انقلابیون در پی اون بودن، بار دیگه به این مملکت بازگرد و احیا بشه. مخصوصا با اون سرود انقلابی، که اون سرودی که بر روی تصویر ما میشنویم. اما اون تأثیر که بر من داشت در واقع این بود که گرچه این میخواد این پایان فیلمیک سعی میکنه یک ایران آرمانی رو تصویر کنه، من با یک ایرانی روبرو بودم که از فشار سرکوب و امنیت این کمد حتی یک جا نمیتونه ثابت باشه، بلکه پشت اون وانت مدام باید در خیابون در حرکت باشه، برای اینکه به محض اینکه این به ایسته هدف نگاه امنیتی قرار میگیره و محو میشه، زدوده میشه. آقای کمالی، این نگاه شخصی فیلمساز و این داغ دلی که تازه میشه چطوری جنبه عمومی پیدا میکنه؟ ببینید، شما داستان قربانیان رو بازگو میکنید، وقتی صداهای فراموش شده رو تنین انداز میکنید، در واقع یک حنجره میشید، یک گلوی میشید برای یادآوری صداهای دیگر، همه اونا رو به یاد میارید و امکان تخیل، خیال پردازی درباره داستانهای رنج، روایتهای رنج رو فراهم میکنید. دیگر قربانیان هم میتونن تصور بکنن که
میتونن درباره داستان رنجشون خیال پردازی کنن، اونو در یک قالب روایی بریزن و از و در داستان شما و از داستان شما صدای رنج خودشون رو میشنون. این هم هستش که ما مثابه ملت ایران، در جایگاه ملت ایران، یک جایی یک وقتی باید یک موضعی بگیریم در قبال این، و این موضع، این موضع جمعی ما، این در برابر این اتفاق، این واقعی تاریخی و این انکار حکومتی و در واقع مشیت و هویت اخلاقی ما رو تعیین خواهد کرد. چنین داستان‌های شخصی که به خاطر شخصی بودنش جنبه‌های انسانیش بسیار پررنگ میشه، همزادپنداری و همدلی ایجاد میکنه، کمک میکنه که این رنج عمومی شه، جمعی شه و حساسیت در میان جمع ایجاد بکنه. خب بسیار ممنون و متشکر از حضور شما آقای کمالی در این برنامه. فرصت بیشتری برای ادامه گفتگو نیست، از طریق همین راهی که اینجا داره زیرنویس میشه شما برامون بنویسید که فیلم این هفته رو چطور دیدین؟ آیا یاد و خاطره ای از اعدام های سال 67 دارین؟ تا فرصت دیگه پاینده باشید و مراقب سلامتی خودتون و اطرافیانتون باشید. بدرود.